دسامبر 2018 محفل عظیم و بزرگ را به حمایت شما در شجاع آباد در کنار شما برگزار نمود که نام و آوازه آن همچنان در میان مردم بلند است. در حقیقت ما موج کلان را در جامعه ایجاد کردیم که همه دیدند و متأثر شدند. همانطور که مردم پشی با شما تعهد بست که در کنار شما تا روز پیروزی حساب می شود که الحمدلله چنین شد. اما حالا سوال این است که در بین این قدر نامزاد امیدواران چرا ما جناب قادر نایل صاحب از حزب هزاره دموکراتیک پارتی را انتخاب کردیم؟ در پاسخ به این سوال می توانیم بگوییم که بزرگان مردم پشی مثل سالهای قبل پس از بررسی و گفتگو در نهایت تصمیم گرفتند که در هر کجا و در کنار هر کسی که منافع کلان مردم هزاره تأمین شود ما هم باید در کنار آنها ایستاده شویم. این بود تصمیم قومای محترم پشی و باور ما جناب قادر نایل صاحب در طول 5 سال کاری خود خدمتگزار صادق و شایسته مردم ما بوده است. پروژه های مختلف عامه منفعه را برای مردم ما انجام داده، برای تثبیت هویت و توسعه فرهنگ هزارگی با باور ما جناب قادر نایل صاحب در طول 5 سال کاری خود خدمتگزار صادق و شایسته ما مردم بوده است. پیروزی های مختلف عامه منفعه را برای مردم ما انجام داده، برای تثبیت هویت و توسعه فرهنگ هزارگی از هیچ تلاشی دریغ نورزیده. شب و روز در کنار مردم و برای مردم زحمت کشیده. ولی امیدوار هستم که شما به این بسندگی نکنید، بلکه همچنان در بخش‌های مختلف اجتماعی و سیاسی برای تأمین منافع مردم ما تلاش نمایید. کارهای نیمه تمام و ضروریات اساسی مردم را به اتمام برسانید. بدین لحاظ ما یک بار دیگر با شما تعهد میکنیم که برای تأمین منافع کلان هزارگی در کنار شما تا روز پیروزی ایستاد هستیم. ما جامعه محروم بودیم و هستیم که نیازمنده های فراوان در بخش های اقتصادی، فرهنگی، تعلیمی و اجتماعی داریم. من به صورت مختصر چند نمونهشان به خدمت شما عرض میکنم که وقت گرفتن آشنا. 1. شما میدانید که مردم هزاره به خصوص مردم هزاره تاون در بخش اقتصادی محدود در یک جامعه محدود شده. از شما توقع داریم که زمینه کاروبار مردم را در بازارهای کلان کشور فراهم نمایید. 2. مردم کالج یونیورسیتی ندارد. ما امیدوار هستیم که زمینه را برای نسل جدید و جوانان ما مهیا نمایید تا بتوانند درس‌های خویش را ادامه دهند. 3. در قسمت اصلاح و برنامه‌های تربیتی برای جوانان و نوجوانان جامعه توجه جدی شما را می‌خواهیم که متاسفانه تعداد زیاد از نسل جوانان ما به منشیات رو آورده که این یک خطری بزرگ برای مردم ماست. 4. جوانان تحصیل کرده ما را در نوکری معرفی نمایید
که تا مردم ما دروازه های حکومت را بلد شود، تا مثل جناب چرمن صاحب خالق هزاره و جناب قادر نایل صاحب یک خدمتگزار واقعی در آینده بعد از اینا باشد برای نو مردم. مسئله آب یک مشکل بزرگ و حیاتی مردم است. در این باره توجه شما را جدی می‌خواهیم. قومای محترم، این محفل یک محفل سرنوشت ساز و تعیین کننده است، به خاطر که اگر ما بخواهیم در این جامعه زندگی کنیم و در این کشور مورد توجه قرار بگیریم، باید نماینده های از میان خود در حکومت داشته باشیم. این مسئله برای ما واجب است که اوج خود را به صورت دقیق استفاده نماییم. اگر بخواهیم در این کشور سربلند باشیم، امنیت داشته باشیم، در ادارات حکومت صاحب کار شویم، پس باید افراد دلسوز و صادق را ووت دهیم تا در خدمت مردمشان باشد. باز هم خدا را سپاسگزارم که مردم ما برای تعیین سرنوشت خویش این گونه پرشور شرکت می کند و به این شعور آگاهی و سیاسی رسیدند که سرنوشت ما توسط دستان خود ما رقم می خورد. مهمانان و بزرگان مجلس، در اخیر برنامه از همین جا پیش کامیابی شما را تبریک می گویم. چرا؟ به خاطر که مردم در کنار شما هست. بخت بلند پشی همراه شما است. ما می توانیم زحمات جناب قادر نایل صاحب و همه اراکین هزاره دموکراتیک پارتی را بابت نشر و برنامه‌های هزارگی از تلویزیون دولتی پاکستان تشکری نماییم. در اخیر به یاری خداوند ما مردم با عزت پشی حمایت همه جانبه خویش را از هزاره دموکراتیک پارتی اعلام نموده و تا آخرین مرحله در کنار شما هستیم. بیشتر از این وقت عزیزان را نمیگیرم، باقی طرق را در قالب شعر به پایان مبرم. نام زیبای پشی با مشک و زر باید نوشت، جوهر از آب طلا بالای در باید نوشت. نام قومای پشی را ثبت دیتابیس کرد، ملت با اتحاد صاحب هنر باید نوشت. زن همه همبستگی هزارگی تقدیر کرد، مردمان سرفراز و مفتخر باید نوشت. زن همه همبستگی هزارگی تقدیر کرد، مردمان سرفراز و مفتخر باید نوشت. باز آمد نوبتی کمپین یک بار دیگر، باز آمد نوبتی کمپین یک بار دیگر، حاصل کمپین را رخشنده تر باید نوشت. حاصل کمپین را با وجود خود باید نوشت. قادر نائل که یک نام بلند و آشناست، قادر نائل که یک نام بلند و آشناست، نام را تکرار کرد و مستمر باید نوشت. نام را تکرار کرد، با وجود خود باید نوشت. دوستان و همراهان، تکرار یک فصل دیگر،
دوستان و همراهان، تکرار یک الکشنی دیگر سرنوشت خویش را با اوج خود باید نوشت. و السلام علیکم و رحمت الله. تشکر از حضور گرم و پرمهر همه شما. بر محمد و آل محمد صلوات. باری دیگر حاصل کمپین را رخشانده تر باید نوشت. دوستان و همراهان، تکرار یک فصل دیگر سرنوشت خویش را با رأی خود باید نوشت. از غیرت و قلب پر از مردانگی این سخن را هر کجا در بحر و بر باید نوشت. از محترم حاجی عبدالقیوم رضایی، شخصیت دلسوز و آگاه ما، جهانی سپاس بابت تورای ارزندشی. جلی از برنامه از محترم قادر نایل صاحب را زحمت میدیم که رو در هوشمنده تورای دلخوره قد شما شریک کند تا امداش قد تشویق و تجوری کنید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. در اجازت چیرمن هزاره डेमोक्रेटिक पार्टी जनाब अब्दुल खालिक हजारा साहब, वाइस चेयरमैन दुईमे पार्टी व उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का एन ए 262 जनाब अजीजुल्लाह हजारा साहब, मरकजी सेक्रेटरी जनरल NPP जनाब अहमद कौजाद साहब, و به طور خاص معتبرین، معززین، بزرگان و جوانایی که امروز در اینجا تشریف آورده، سلام خوب می‌فرستم برای تمام شما. از تمام اول یک جهان تشکر از معتبرین، معززین و جوانایی که این برنامه را سرشته گرفته و امروز قد از این جلسه خو اولنا مهر کامیابی را در نام حزبی اسود خو، در نام پارتی اسود خو کدک که ما مبارکباد میدیم. دومان یک جهان تشکر از مهر و محبت دوستا، از اینکه ما را عزت دادد. همیشه قد از موقتی بوده، همیشه جلو بازوی از ما جور شده و ما ترستیم که قد اعتماد شما، قد حمایت شما حوصله گرفته یک محکم آواز شما در هر جایی که باشه، در بین اسمبلی، در بین حکومت، در هر کجای پاکستان یا بیرون از پاکستان جور شده. قومای محترم، یقینا همونطور گفته شد که دور انتخابات یک سرنوشت مرحله اقوام است، مردم است. چون در یک ملک زندگی مونیم که نظام پارلمانی وجود دارد. پارلمانی نظام است، اسمبلیایش فعال است و تمام تصمیم گیری، قانون سازی، فیصله گیری از توسط اسمبلی و حکومت میشه. از این خاطر مردم حضرا در نمایندگی حزبی هزاره डेमोक्रेटिक पार्टी این وظیفه‌ش است که در بین پارلمانی سیستم پاکستان اظهاری وجود کنه، اظهاری وجودیت کنه و در نمایندگی مردم خو، در حمایت و کمک مردم خو
من اسمبلی نمائندگی اسپاؤ کنم دایی جمهوری و سیاسی عمل هر اون شخصی که در بین پاکستان شهری پاکستان است حکومت یا آئین و قانون پاکستان رو اجازه میده که خود کاندید کنه و از مردم رای بگیره نمایندگی مردم را کنه مو از روز اول میرم گفتیم که نمایندگی سیاسی و نمایندگی اجتماعی در دست اگو شخص شده نمیتونه بیشک او عبدالخالق هزاره باشد قادر نایل باشد یا کوزاد باشد یا اگو کس دیگه باشد مو 20 سال پیش وقتی که هزاره دموکراتیک پارتی را تشکیل دادیم اولنا هدف شمی بود که چون کارا بسیار قدر است تا که یک نظم نباشد تا که یک تنظیم نباشد تا که یک کار مشترک و منظم نباشد کارهای سیاسی و اجتماعی از ما پیش نموره از این خاطر اگو کار را اگر قادر مونه اگو کار را اگر خالق هزاره صاحب مونه در پس پشت از او مرکزی کونسل از او وجود داره در پس پشت از او ضلعی کونسل و تمام بنیادی کونسلای پارتی وجود داره یک بهترین جمهوری عمل دسته حزب از مو در بین کویتا در بین بلوچستان یک نام داره یک منظم سیاسی جماعت از رگو از خود داره و این افتخارات شماست یعنی بچه شما امی جوانای شما امی معتبرین شما کسک جور بازی پارتی خود جور شده و پارتی خود را جای رسنده که امروز از بین کویتا بلوچستان پاکستان گرفته تا بیرون پاکستان نمایندگی مردمی از پاکستان در کدری است. دوم دوران انتخابات مختلف سیاسی جماعت هم آیا مختلف شخصیات هم آیا کوشش منا کدام شد بنیادی شخصیت پرستی کدام شد بنیادی محله داری کدام شد بنیادی طایفه کدام شد بنیادی اگو گروه کسا سرنوشت سیاسی مردم را کسا فیصلهش کنن مبارها گفتیم پیشنه دفم کسا دمی خانه پر برکت کسا همی جنی رقم اجتماع بودد و دمیش کسا مو کونه تورای بودد که کار را کاری سیاسی و کاری اجتماعی ضرورت در نظم داره ضرورت در تشکیلات داره و با غیر از اون شما پیش رفته نمیتونیم از خاطر ازی که امروز وقتی که ما پی وی 40 کسا تورش مگیم امی القیاس خود خود تورش مگیم بلی ازی بسیار کنجکاوی دکار است بلدی ازی کسا ریسرچ دکاره بلدی ازی کارا دکار است که از لحاظ تکنیکی کسا چه هم پیش بریم امروز یک منظم تیم از بود بلی ازی کار کردنی است که اینجا چه قصد روড است در علاقه پشتونسین چه قصد روড است در علاقه بلوچ نشین از بود چه قصد روড است کدام احزاب در اینجا چه قصد رای گرفته و در برابر از او کسا مو چه هم منصوبه بندی بتنیم که تا ای سیچ یا ای کسا اولا تاول مردم هزارتاون شنا بلدی از این کسا جیمای از مو کسا مختلف ذمه‌داری تاویل شده در کار کردی است از این خاطر میگم که ای اگو شخص نمیتونه ای اگو گروه نمیتونه بلدی از کسا بسیار منظم کار میخواه که ما دمنه یکی 100 یا 120 یا 130 پولینگ استیشن ایجنتای خود رقم رای کنیم مو وقتی نه فقط رای بدیم بلکه همون رای که دیگه جای داده باشه اونا رو تحفظش چه رقم کنیم اونا را حفاظتش چه رقم کنیم این بسیار ضروری است و این کار را کسا یک سیاسی جماعت در کمک مردم خو میتونه ما در خلافی اگو پارتی نیستیم در خلافی اگو شخصیت نیستیم در خلافی اگو امیدوار نیستیم تمام بچهای خود را تربیت چه رقم کردیم که اگر توره مگین تورهشون سیاسی باشد اگر گپ مگین یا میگشتین کسا بایست یک سیاسی کارکون ولی کسا روایه داشته باشین باید روایهشون کسا بدل باشد یک تربیت یافته بچه باشین از این خاطر هر کس حق داره در انتخابات باید لیکن بسیاری سوال است که آدم چرا مخالفت اظهار کنه در بنیادی حقیقت پسندی باید گپای از مدلل باشد امی دورانی که الخبندی ها شد در دوران الخبندی و 2 دفعه اسلام باید رفتیم یک دفعه پیش الیکشن کمیشن رفتیم دلایلای خود دادیم و کامیاب شدیم تا که هزارتاون از مو کسا محفوظ شدن باز ما دیدیم که در بین کویتا شهر او رقم بدخواهای قوم است نمیخواهد که در این نفوذ خو از را خونده دو چوکیشونه یا خونده دو سیٹ در بین اسمبلیشونه باز در عدالت رفت در عدالت باز در خلاف مردمی هزارتاون فیصله آمد
و حزب سیاسی شم این ذمه‌داری شد که باید کار کنه و شما وش کردین که ما در سپریم کورت رفتیم باز اونجا وکیلا گرفتیم باز دوباره این سیٹ را کسا محفوظ تنیستیم در این مدت اگو در سیاسی جماعت هیچ خبر نیه که در او چه سازداری هستن اگو نفر خبر نیه که در او چه سازداری هستن اونایی که این وجه دعواداری زیر منه که مرا رای بدین یعنی تمام کارا جمع جور که شد از او پاس مطوقونی داد وازنه فرمایا کاندید بشه و کدامش یک برنامه داره کدامش یک برنامه داره مختلف جماعت ها رو تغمونیم که آمده استشده مختلف نفرار رو تغمونیم که آمده استشده فقط و فقط در بنیاد از یک صد گوت از اونجا بیرو کو پینجاو از اونجا بیرو کو 40 گوت از اونجا بیرو کو قومار مردم از آلفان که سکنجه گیش ناراض کنو دیگه در بنیاد ازی که مو نه فقط این که انتخابات است از انتخابات پیش برنامه سازی چه خموشه فیصله چه درموشه بله ازو قسمو یک منظم تحت یک منظم منصوببندی ما کار کردیم از او بعد ما کامیاب شدیم و وقتی که روی درون مردم خبریم در بنیادی آنمزو سیاسی عمل کرد خود در بنیادی آنمزو کارکردگی که از گذشته 5 سال نه از گذشته 20 سال داشته بودیم اگر پارلمانی سیستم وجود نداشت یا ما در اقتدار نبودیم لیکن برای حقوق مردم خو برای از اینکه مردم رو یک سیاسی و اجتماعی سمت بدیم برای از اینکه از حقوق مردم خود دفاع کنیم همیشه در میدان عمل بودیم 2017 بعد نفت شماری بعد یک موقع یک چانس تغییر از معاملات مو یک این حلقه را کس ته گزی که خودون مناقشه جور کنی و ووت را کس بیلنس کنی که بین از کس تمام اقوام باشه و اونجا کس موچی رقم برنده شدیم برای از کس بسیار منصوبه بندی شدن چارت سرکل وارد یونین کونسل ولی هر چیزی که تقاضای از است که حلقه بندی رقم شده و دیگه کس زحمت کشته شد و این تکنیکال تیوری پارتی بدن این تمام کارا کس طرفی سیاسی جماعت شد از این خاطر وقتی که مردم شماری 2023 میشه 56,000 نفوس مثل دوله از ارکان و دفتر میشه آبادی از مو از بین خروطابات پیش رفته از پشتوناباد پیش رفته تا خیزی چوک را بعد زیتان و خروطاباد دمنش مایا این طرف از سردار کاریز پیش مورد چلتن لیسانی تا اخترآباد را بله از این حلقه مایا از این خاطر مو سنیدیم این دفعه باید از 2018 که در مردم منظمتر باشه متحدتر باشه از خاطر که این دفعه ما در 5,000 و 6,000 ووت کسا تکیه نمونیم ما باید دوری 8 و 9,000 ووت علگم دهیم بی از او کسا کم مقابله سختر میشه از این خاطر مردم از ما کسا اینا شما 2,000 نفر کشیشتید شما در خانه رفته نیستین شما عادل در رفته نیستین شما گلی در منی عن مجلس گفتنی هستین که چی رقم ما کسا این نشست برای محفوظ میتونی او فقط و فقط به این صورت شده میتونه که ما و شما کسا پارتی خورا مکب کریم ما و شما پارتی خورا مضبوط کریم اگر ما مردم هزارتان منظم تنستیم یک جای تنستیم در بنیادی کارکردگی سیاسی خو در بنیادی از یک نمایندگی بهتر ما کردیم بس یقین کنیم که ما سندور یک قومی اسمبلی سیستم رفته میتونیم ما دوستایشون را قنجره مردم بلوچ مردم پشتون را دفتر کردیم یعنی نوبت درو نمایش داریم پشتون باخ در این برنامه در اونج برنامه در این برنامه در اونج برنامه یعنی هم کسا ما در سخنرانی که داریم در بلاک یک کسا 100 خواتین از مدت انتظار است که باید اعلان حمایت کرده بکنه از پارتیشون کنه دیگه زیاد وقت شما نمیگم همین نظم ضبطی از ما همین اتحاد و انسجام مردم هزارتان نگر بوده یقین بدونید که ما در حکومت دیگه برادرای خود که از توسط ترقیاتی کارا یک سماجی رشته برایشون جور کردیم دوریا را ختم کردیم نزدیک شدیم از فقط در بنیاد ازی مردم شما را مگه نموگه که اچ دی پی این رقم نموگه که قادم نایل این رقم یا خالق صاحب این رقم بلکه مگه مردمش خوب مردمش فهمیده مردم است این رقم نماینده ریونه که اونا در بنیاد تعصب و نسل پرستی و قوم پرستی کسا منطقه گرایی کسا قرار نمونه بلکه این را فهمیده در بنیاد ازی کسا که او بدی حلقه شمایا در بنیاد ازی کسا که در یک همسایه است در او بنیاد کسا اینا در کارا از مقدری است این نیکنامی مردمی هزارتان است و امی رقم
علاقه بلوچای از ما برادرای بلوچای ما میخوام علاقه پشتون هستم بلا تعصب که سکار شده دوسیه شده تا جایی که کارا مندک بلی زو کسی کوزا سب شاید بوگه خنجشو خالد صاحبم تقریر منا یقینا نسار مسائل منده همین رقم که تذکره شد مسائل آب ازمو مسائل تعلیم ازمو کالج و اسکولای ازمو مسئله گیس ازمو مسئله فیدر و گرر سیشن ازمو مسئله گراوند فوتبال ازمو این تمام این کلا کارا است که در پیسال ممکن نبود مو آغاز شکلیم مو تا جای پیش رفتیم ما توقع دارم که در کمک و یاری مردم اگر پارتیشون آمده مردم هزار تون ناامید نمونه چون که ما 5 سال پیش امتحان خود دادیم و در امتحان خود ما کامیاب شدیم موصل خرو هستیم و زمین مطمئن است که مردم هزار تون را تا یک حد را کسا کارایش را پیش بردیم یک بار دیگه تشکر از محبتایشم از زحمتایشم از حمایتشم که امروز جور و بازوی پارتی خود جور شده مردم را نه فقط مردم هزار تون را بلکه اونایی که در خیال من فکر من در خام خیالی است که این نشست را مبرد قد امروز نه جمشود خوش شما کسا ثابت کردیم که این نشست صبایی اسمبلی از مردم هزار تون است از پارتی شما است بسیار تشکر و روانی پگمود نامی آزره یک جای شده در دنیا پگمود نامی آزره دردایی به دوای مو در موشه ازی پاس دردایی به دوای مو در موشه ازی پاس یک دنیا تشکری منم در این مجالی از برنامه از استاد محمد نظری دعوت منم که در استیجم ده با گپای خوب هموره مستفید کنه تا امدوشی تشویق کنید دوستان عزیز یک چند لحظه دیگر حوصله‌مندی حفظ کنید برنامه هنوز مانده دوستان بسیار خوب و سخنران‌های اصلی برنامه هنوز مانده جناب خالق صاحب جناب کوزا صاحب برای شما صحبت داره ما امیدوار هستیم که یک چند لحظه دیگر همچنان ما را همراهی کنید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم جناب قادر صاحبم پس نه بعد از چند دقیقه چون ما داخل برنامه برایشان توفه داریم اونا حتما تشریف میارم و امیدوار هستم که داخل برنامه ما رو یاری کنیم مختصر صحبت میکنم اولتر از همه تشریف آوری مهمانان نهایت ارجمند جناب عبدالخالق هزاره صاحب جناب آقای کوزا صاحب و سایر اراکین HDP و در محفل امروزی خود خیر مقدم عرض میکنیم همینطور تشریف آوری همه متنفذین بزرگان قومی نمایندگان طایفه هایی که بیرون از مردم پشی در محفل امروز ما تشریف آوردن خیر مقدم عرض میکنیم دوستای عزیز همه ما شما میدونیم که امروز برنامه کمپاین اعلان حمایتی قوم‌های سربلند و غیور پشی از کاندیداتوری یا از نامزد کاندیدای حزب حضارت دموکراتیک پارتی است. ما به نوبه خود این اقدام نیک و این همبستگی و این اتحاد و یگانگی قوم‌های سربلند پشی را به فال نیک میگیرم و ستایش میکنم چون وحدت، یگانگی، همبستگی و همدلی ما و شما هست که میتونیم در جامعه خود تغییرات به وجود بیاریم. همونطور که برادر ارجمند ما جناب حاجی صاحب هم اشاره کردند ما به یقین گفته میتونم برای همه مهمانان عزیز خود که قوم‌های پشی مردم سربلندی هستند که در هر کجایی و هر جایی که منافع عمومی هزارگی در اونجا وجود داشته باشد این مردم در کنارش ایستاد هستند با تمام توان در کنار منافع عمومی و منافع کلان هزارگی قوم‌های پشی ایستاد هست. ما در جریان هستیم که بزرگان ما و موسفیدان دوراندیش و نیکندیش ما
بعد از جلسه های متعدد فیصله کردند که منافع مردم ما ایجاب میکند تا از نامزد کاندیدای هزاره دموکراتیک پارتی حمایت کنیم. تصمیمی به جا و مقبولی بودند. ما هم این تصمیم را لبیک میگوییم و اما امیدوار هستم که همه ما و شما با یک ووٹ خود بتانیم تعیین سرنوشت 5 ساله خود را به درستی تعیین کنیم. اگر یک رأی خود یا یک ووٹ خود را به درستی استعمال کردیم و به نفع کسی استعمال کردیم که او نماینده شایسته ما و شما باشد، من یقین دارم که 5 سال دیگر ما پشت دروازه های مردم سرگردان نیستیم، بلکه ما چشم برای فعالیت ها، دستاوردهای همه جانبه و دستاوردهای نیکی نمایندای دلسوز خود می باشیم که همچنان همانند 5 سال قبلی بودیم. در 5 سال گذشته به یقین گفته میتونم که نماینده های ما و شما خوب فعالیت کردن، خوب کار کردن. کارکرد اینها در خانه خانه، در کوچه کوچه و در سرک ها و در سطح کشوری معلوم هست. چیز واضح و آشکار هستند. نیاز نیست که ما یک بار دیگر آن را تکرار کنیم. بنابراین امیدوار هستم که همه ما و شما یک بار دیگر با همدیگر در کنار هم برای یک تغییرات مثبت ایستاد شویم و بود خود را به صورت درست استعمال کنیم. افتخار مردم ماست که امروز هزارها و بخصوص جناب عبدالخالق هزاره و جناب قادر نایل صاحب برای برنامه عمومی هزارگی محفل با شکوه را برگزار می کند و او محفل از بودجه حکومتی برگزار می شود، از بودجه شخصی ما برگزار نمی شود و این جای بس افتخار هست که امروز زبان هزارگی به عنوان یک زبان رسمی از تلویزیون ملی حکومت پاکستان نشر می شود. حسن نیت حکومت پاکستان نسبت به قومای هزاره قابل ستایش است. ما از همین جای اعلام میکنم که شما به افتخار کشور پاکستان خوب بلند تشویق کنید و به افتخار نمایندای دلسوزتان همچنان کف بزنید. خودم به خود میبانم که در بین جمعیتی هستیم که این جمعیت غیور، سربلند و مردم قهرمانی است. مردم پشی مردم با عزتی بوده در طول تاریخ و همچنان همبستگی خود را حفظ میکند. برای من به عنوان یک جوان پشی فوق العاده امروز جای افتخار است. البته در آخر اشاره میکنم جناب خالق صاحب، جناب کوزا صاحب و باقی مهمانان ارجمند، امروز دوستای ما، قومای ما همونطور که قومای صادق هستند، مردم فوق العاده صادق هستند، ما در یک مجموعه و یک جای بسیار کوچکی جمع شدیم. اگر این مردم با همدیگر یا در جمع همراه با خانواده های خود می آمدن، خانم ها امروز به دلیل کمی جای ما نتونستیم که در اینجا دعوت کنیم. اگر خانم ها را هم دعوت می کردیم، نیاز بود که ما در ایوب استودیوم جلسه می گرفتیم، نیاز بود ما در یزدان خان اسکول جلسه می گرفتیم. همچنان در این محفل ما کمپینی نشستیم، بلکه ما صادقانه در کنار همدیگر بسیار نزدیک نشستیم. اگر اینا کمپینی میشستن، من یقین داشتم که در اینجا امکان نداشت که جای میشد. زیاد صحبت نمیکنم و من الله توفیق. یک جهان تشکر از توجه شما. هزاره ماه میچید و ستاره با گلوی پاره پاره. ستاره با گلوی پاره پاره، اگرچه زخمهایش بشماره ولی در علم و دانش پایداره. تشکر منم از قدرتو محترم ماستر صاحب محمد نظری که صحبت عالی و عالمانه نمودند. یاد دعوت منم از قدرتو سردار قوم چیرمن هزاره دموکراتیک پارتی جناب عبدالخالق هزاره صاحب که در استیج آمده
در روبروی ما و شما تورای خود بخشش باشه. قومای گل یال دعوت منم از محترم جنرال سکرتری هزاره دموکراتیک پارتی محترم احمد علی کوهزاد تا در استیج آمده تورای دل خورا قدم شما شریک کنند. شما هم پرشور استقبال کنید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bastır benim. Bastır. بسم الله الرحمن الرحيم بإجازة چیئرمین ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی جناب خالد ہزارہ بدائی روزنا محفل موجود تمام رشتہ فدا معتبرین علاقہ صاحب خانہ ہرچند کی سوگوار چند روز پیش عزیز دامت دزی خانم شما مگر باوجود ازو یک سرنوشت ساز مرحله مو سوگ را دجایش میگیریم مگر یک چیزی که سرنوشت این مشاونجی قومایی که روزی فیصله را کردن و این خانه این جلسه را برگزار کرده به اجازت تمام ازنا به اجازت تمام مهمانا مجلس رما کوشش نم کمپین ٹائپ پیش برد سنجیدہ گفتگو کم ما یاد میں کہ ما وقت تازہ یونیورسٹی 2004 خلاص شدی مور بسیار کم می شناخت وقت ما برای ناظم و نائب ناظم در انتخابات 2005 توی گروه مردم آمده یعنی می رقم یک مجلس از طرف ماما خیلی دخانه تقدر عادی تقدر نوروز بود از او بعد کسایی که قد از ما یک چند استفاده شناخته شد مگه اینا میگفتی کوزاد ای کوزاد کی است مگه که در آمده دو بچه دو زوجات نوشتش نه برود یک شبله نازمی است و یک شبله نایب نازمی از او امروز 19 سال تیر میشه از 2005 تا امروز 19 سال تیر میشه جوانی خو هست موتر مگر کم کم موی سفید شده دیگر ناگیری موم ناگیری ولاگر بیلی شماره یک بلوک جنجالام تنجغیش اندشتشی مگر بازم ایلگار نی مای طرف شمال از اون 19 سال تیر میشه ما فقط یک چند تکنیکل گمامون سخنرانی دوستا کردن اوزار قادرم بریشن گفتن یک چیزی که ما میگم هر پیغام خصوصا ریش سفید و جوان و تمام خبر باشی که مو دمزی پی بی چی است پی بی 40 چیز بود در 2018 و یالی چی وضعیت تا که مطابق همزو شما آسان شده که دیگه کس را کنوینس کنیم که مو چی رقم مردم هزار تاون چی رقم حرکت کنیم که مو کامیابی را حاصل بکنیم در 2018 انتخابات آبادی کویتا 22 لک بود و هر حلقه کستا تقریبا در بین 2 لک و 40 2 لک و 45 در اینزی حدود کستا باید آبادی یک حلقه جور شد که مو شما پیشنه دفعه در 2 لک و 32 هزار آبادی و تقریبا نمی 70 و چند یا 65 نزدیکای 70 هزار ووتر رجیستر ووتر در منی 40 بود این دفعه در 2023 مردم شماری کی چند ماه پیش تیر شد آبادی کویتا رسیده در 26 لک و امروز نه پی 40 در 3 لک و 2 هزار آبادی کسته موجود یعنی 3 لک و 2 هزار آبادیه و اینجی رجیستر تعداد ووٹ شیچ 72 هزاره خب هزارتان خو عموما لگه یعنی بلیست تو اگر از 1 لک و 32 68 هزار دیگر که دین دزار حتما باید کسا بلی تو علاقه زیاد شده لہذا مو خود مو انتخاب مو بدمی رقم که قادرم گفتم که کلکشن کمیشن برو اونایی را خراب کرد دوباره بود سپریم کورت برو مو دمی جایی که کار کرده دیم یعنی همی
رمی خروٹ آباد ایله به خروٹ آباد که پشتون باغ بود و اومی خروٹ آباد که 46,000 آبادی بود مو خودون مو در نقشه اختیار کردیم که اینمی آبادی قد از موشنه که مو در بلیز و نقشه خو کامیاب شدیم و امروز اونموی علاقه در بلیز مو هم ده یعنی آبادی هم زیاد شده و 3-4 یا 5,000 ووٹ دیگه هم در بلیز مو زیاد شده. این از خاطر میگم که کسی که فقط برای ازیش داشته که نامشی در پوستر باید نامشی سابقه امیدواری حلقه 40 باید ایده رقم برده نموشه یا در این بنیاد مو شموی مردم هزارتان و مردمی که اینجا جمع ششتین بسیر در این بنیاد اگر مفیصله کنیم که والله اونو چون بچه بغیم موشه اگر ما ورد ندیم اونا ناراض موشه این در این رقم برده نموشه شما پیشنه دفعه این سیت در 5,500 بردن قادر اشاره کرد که دفعه تو باید هدف تو طرف 8,000 9,000 باشه و طرف 9,000 موجم رفته میترین شما رفته میترین و این HDP ثابت کرده از بین در 20 سال که مو همیشه در هر انتخابات مو ووت مو زیاد شده رفته کم نشده و این دفعه خو مردم در 5 سال قدر ماشاءالله شعور سیاسی و اجتماعی انده کی کمپین در سابق کسر بسیار زیاد تقدم میخواست کمپین آسان شده مردم خودون چی فهمیدن مردم فیصله خود کده رئیسته ما ایره بگفتم میتونم که هزارتان تقریبا فیصله خود کده کسایی که امروز هم نوشته دیوار نمفهمه امروز هم کسی که یک چیز بسیار واضح پیکچر هزارتان رو نمفهمه اونا زد مونه دیگه الان کی کاری زد نیه این مسئله سرنوشت مردم تو اگه زید اگر داره مو خود از مو بگی چیز اولا که هیچ چیز مولا به تقسیم باشه نه تقسیم باشه اگه چیز هم دمانی از مونیه اگر موجود از مردم تعلق را در این بنیاد اگر که در بنیاد طایفه در بنیاد منطقه در بنیاد گروه در بنیاد پارتی درست است جمهوری شده ما نمیگیم که حق داره ما امروز کوشش داریم که کمبودی هزارتان را تا حدی از دیگه جای پورا کنیم شما میدونید من سوشل میدیا مو کلی خلی رئیسیم کلی گلزار موریم کلی سردار کاریز موریم در این دور موریم مگر مو تکیه باوجود ازی بله شما کرده است مو تکیه مو تمام تر یقین خود بله هزارتان داریم مو نمیگیم که مو از دیگه جای دیگه ولی گفته نمیتونیم در سابقه مردم مو گفت که واسه از فلان جای پورا یا از فلان جای پورا مو این دعوا نمیم مو بله بازوی شما تکیه موریم مو باور بله از خود شما داریم بله ازی هزارتان داریم بله شما جوانا و ریستفیدا و ریستفیدا و خارا و مادرای مو خود تکیه و از بود از دام بستروز میسته که مردم هزارتان فیصله خور کنه و قدر ایسته تا که مو از جاهای دیگه که در بنیاد ازی که کار کده امروز مردم شما را عزت میده امروز مردم احترام داره امروز کسی که اینمو در 2018 در منی پشتونباغ خدا خیلی 3-4 جای ریزه جرگه شد یا نشد امروز محله در محله کنجره تو ورات اظهاری مونه که شما کار کدین مو این دفعه رای شموه مگر مو باوجود از اون مگیم مو مفهمیم سیاسی کارکون هستید از هر پولینگ استیشن خبری لحاظا یک چیزی دیگه که در 2019 الیکشن کمیشن یک رول تیار کرد در پورا پاکستان که ازی بابار یعنی خبر نیم کدام مای 2019 بودن که ازی بابار نولی ووتر لیستا که تیار میشه در منی پرمننت ادرس یعنی در مستقل ادرس منی شناختکار دو ادرس است یک مستقل پتا یک موجوده پتا تمام شناختکارات است در مستقل پتا رجستر اتوماتیک در اون جمهوره و ما یقین دارم که در منی امروزنا مجلس از صدها زیاد است این رقم نفراش شدیم که ووت شما در مستقل پتیش رفته وقتی شما در منی 8300 دین شناختکار شما منی مستقل پتا یعنی از در منی علمدارور رفته ووتر لیست ها مول خوبازی داده نمیتونه ووتر لیست است مثلا ووتر لیست او دوره کدام توغنا ماشاءالله بسیار 40,000 رجیسترد ووت مگر اونا در اینج زندگی بودن برای ازی پارتی همون روز در هر کمپین خو شما هم کستا آواز از مو جوړ شده منه هر جایی که مورین وقتی که مون ووت خور چک مونې اگر ووت شي دوله بیا یا له وخت زو چیزا تیر شته که ور مو واپس ترانسفر وکړي د علاقه او د وکړي لہذا او سیټ دو سیت قد یک دیگه خوب مضبوط شده میتونه یک سیت دو سیت دیگه پاوره دو سیت دو جور نمیشه منه پارلیمنت دو سیت 11 سیت تیار میشه 11 پاور پیدا کنه لہذا ما این چیز را اول گفتم که بازو خاندانی فقط بریفینگ میدم که صورتحال چیه لہذا او کسایی که
ووچی د منی علمدار روډ رجسټر است عموم روز کستا ترانسپورت اسپیشل مرکزی الیکشن کمپین سیلیز مو کی د بلا کی دو است د پیشی عاقل ریسٹورنٹ از اینجی باقاعده ترانسپورت میچلا د موسی کالج از موسی کالج د اینجی و تمام دوستای کی ووټای شي اینجی درس نیا انجینیر د اونجی درس است و نمو رقم سوبیگار افتا ووٹ کندخته بیگا بزینجی باید بس دیگار بورکنه برای ووٹ مو شما فقط ووتر نباشیم امروزی که ما اینقدر فقط میره که وظیفه از ما اینه که ما بریم ووت کندخته پس باید نه ما باید ووترها را بور کنیم در من پولینگ استیشن ببریم ما باید تبلیغات خود داشته باشیم ما باید ترانسپورت را خیالش بیلیم ما هر چیزی که از واسه ما اون روز پورا باشه هزارتا این دفعه دیمی طریقه برده میشه این سیت که هر کدام ما انوالو شدی هر کدام ما خود مسئولیت را در دوش خود بگیری پارتی در جای خود عوامی طور پر کسا مردم باید فقط وظیفه شمینی است که برو ووت خو بیده قد ووت قطعی باید مردم را موبلایز کنه مردم را بال کنه مردم را به خانه قوما درار گلی اینا را کسا خاصا دوالی سیاسرات است ترانسپورت است اینا را کسا باید ووتایشی اندختش نه زیاد وقت شما نمیگیرم ممکن در موسم یک شده باره در آخر باز یک دفعه دیگه یک جهان تشکر از تمام شیم از ماما خیلی ما که امروز دایی واقعا یک مجلسی که خودون چم اشاره دادن که این بیلنسی هزار تول را به طرف باریمونه خلاصه مردم را یقینا مردم را یک سوق میده یک جهت میده از این خاطر برای کامیابی از این سیت برای کامیابی اچ دی پی این مجلس انتهایی محترم مجلس است و این سرنوشتاز مجلس خواهد بود. تشکر است روش. پراودیدن نمومنه تا قوت مای ما پراودیدن نمومنه اماق ده آغلای ما پرمو میشه از ای پاس هر کس که بود ده قاتم و دایم ده فکر فتنه گندم واری ده آتیش بیریا میشه از ای پاس از تای دل خود تشکر منم از جنرال سکرتری هزاره دموکراتیک پارتی احمد علی کوهزاد یالی دعوت منم از گروه ترانه تا با خواندن ترانه زیبایش مندگی شما را خلاص کنه الا آمدنش در استش پرشور تشویق کنه عليكونو أجيب دورو أمانا عليكونو أجيب دورو أمانا وقتي أكرشني قمونا
همه گلهای یک باغ دیاریم که هست و بود مردم ما شریکه. یالی دعوت منم از قدر تو سردار قوم چیرمن هزاره دموکراتیک پارتی جناب عبدالخالق هزاره صاحب که در استیجم ده ما را از سارای خوب و مستفید کنه. تام داشتی تجربه کنید. Marcasmora Bilbora, çıkartır, yakından cancı Hazrezmo Kaba. Mori. Bebo. Bebo. خب بیش دیگه یک جای بیشون شد بچه تابش یا جلوس خراب کنه استادیوم را پورم نتونستایی استادیوم را شما در خدا یقین کن که مردمان لنگی زده مرفتد از خوزدار، از تربت، از جوب، لورایی، از مختلف جاگا گنٹه سفر کدامات که مگفت بلده یک چیز که جیه بوٹو و بوٹو در شاید فایده هم نرسندد بیچاره اون در نزو آتن میزنی خوش میشی دیگه میشی یک لحظه خودون متبالم گرمیه یخیم نشلما توغلم که بورم موی سفیده که مورد شاید دستشویه باره گوجه امی جوانه از مور توغلم ایلاش دموره من موری بورم دیگه من از تمام وقت تشکر دانم از صاحب خانه ماما خیلی خو از برادرای پشی یک جهان تشکر از عزت افزاییشم از ذمه‌داریشم از اخلاقشم از خلوصشم از بهترین برنامهشم هم تو خاطر گفتم که نرین یک لحظه من یک لحظه کم مگیم که چون بس ما این سخن هر کس کی سخنرانی منه او که نفر زیاد دید خیلی مزه میده یک نفر بود خواردیم جدا میسی گپ میگی داخل اختلاف دیدم این کمرانی که نفر زیاد بود آدم رو خوش میشه برادرها دوستا هزارها اگر تاریخشی توخ کنیم بسیار خونالود تاریخ تره بسیار غم زده تاریخ تره بسیار ناگوار تاریخ تره تاریخی که میشه ظلم و استبداد و جبر و ستم در برش بوده هزارهایی را دیده ده لیکن هزارها مشکل یک بلوک چیزا بوده ده هزارها سیاسی فهم و فراست چی بسیار کمزور بوده هزارها سیاسی تشکیلات را اهمیت نمیده هزارها دور رس نتایج کی برآمد مشرد دور توخ نمکد بسیار نزدیک توخ کرد هزارها در پای تقسیم بود هزارها در منطقه گرایی در طایفه گرایی تقسیم بود و زمانی که وہ اجتماعی مفادات میمد هزارها یک جای شدوش مشکل بود شما از قرن از 100 سال پیش تو که 130 سال پیش اگر هزارها سیاسی سوچبوچ میداشت سیاسی فهم و فراست میداشت سیاسی فهمیدگی میداشت حالات مفاهمید صورتحال مفاهمید انگلیسان مفاهمید عبدالرحمن لعین در پالیسیش مفاهمید هزارها شاید او کمترین نقصانات پیدا نمیکرد بخاطر چی بود که او زمان صورتحال نمفاهمید هر کس یکی در مردم خوانین بود که خیانت چی در طول تاریخ هزارها زیاد چی نمورد در مابین خون شهدای معصوم بگناه 65% در آبادی مردم هزارهای افغانستان باز خوانین یازره خود شامل لیکن هزارها امو اجتماعی مفادات خطوق نمکرد ما امروز خوشحال هستم ما دو روز پیشم تقریر کردم که ما در مابین هزارتان و علمدار روڈ یک تبدیلی می‌گردم از برجی 5 سال پیش ما اینجی سیاسی شعوری مردم را بهتر می‌کنم اجتماعی شعوری مردم را بهتر می‌کنم ما مردم را بسیار آگاهانه درصد می‌گردم پیش مردم مورا خود چی بجای که ما تیم جور کنیم یا دیگه خودون چی محله وایسم مایا
طائفه وایسا مایا که قابل قدر و قابل عزت است برای ازمون. हजारा डेमोक्रेटिक पार्टी अगो मसाइल नदरा के दगो ताइफा अगो नफर जरूर अगो पाए अगो खानवार अगो ताइफा आस्ता लेकिन कोयटा शहर इतरनिया की मंतके एक बिरादरी दयक जाय मखसूस बशा दयक महल्ला एक मखसूस बशा दिगा महल्ला दिगा मखसूस बशा दयक मशरिक के दयक ताइफे बशा मगरिब एक ताइफे बशा शमाल दिगा ताइफे बशा जुनूब दिगा ताइफे बशा تمام کلکتیولی روड پخته شد مفادات تمام طایفه جوړ شد آب و مادت مفادات تمام طایفه است بجلی ماد مفادات تمام طایفه امن و امان مفادات تمام طایفه است شما دیده باشین که زمانی که در کویت شهر آزرا گفته زد اگو دیگه طایفه گفته نزد و هر طایفه شهدا دیده لیکن زمانی که صورتحال خراب شد ما خودمون امو بچایی که کم سیاسی سوچبوش داشتیم سیاسی سوچ داشتیم صورتحال را مفهمیدیم ما به این نظر رسیدیم که حالات کویت شهر را جان بوجھ که از خاطر خطه از خطه صورتحال از خطه سرطرف خرابی مورا یک کتترین قتل عام فرقوارانه در بنیاد فرقواریت این شکار زیر خاک هزاره دموکراتیک پارتی یا آزرا قوم شدن پس ما ششتیم سنجیدیم ما گفتیم ضرورتی یک اداره است که تاکی قوم را مثلی که در زمان عبدالرحمن بود و مختلف ادوار بودن هزاره را کست تیکه پاره کد قتلیان شکد مو این دفعه نمیخواهی که دو انداز جنگ دوام بگیره یا موسر طرف قتل و قتال برسی بدترین شکاری مصیبت شدیم شکاری قتل و قتال شدیم پس ما بنیاد یک تشکیلات رایشتیم که یک تشکیلات سیاسی ضروریه که قوم را سمت بدیا دایرکشن بدیا نظر بدیا فکر بدیا ازالات حقایی بدیا که برادرها صورتحال نینجا جنگ دیگه کس است جنگ عرب و عجمه جنگ دو ممالک دیگه است بیرونی جنگ‌های زنای انجماعی دمسد قتل و قتال نه پس چینم نه برخورد کنیم قتل و قتال شروع شد زدو شروع شد این تقنیه که زنا زده نشد زنام دمین پاکستان در کراچی زده شد در لاهور زده شد در ماویل کویتا زده شد آینی بود که دو دنه زنا زده شد 200 ازمو زده شد 5 دنه زنا زده شد 500 ازمو زده شد و این جنگ نقصانه ما واقعا همیشه در کنار قوم خوبونیم شما تاریخی هزاره دموکراتیک پارتی را توختین یک لحظه پاس کنیم که ما بدترین شکاری FIR شدیم مریض ما آلی یک FIR برای گو دوستا کٹ روشنا پدرشی مادرشی فامیل چشاو خواو نمیتنا ما 19 بچه مو 20 بچه مو 12 بچه مو در 3 تانا FIR کٹ شد قتل و قتالم شدیم زدورم مرزد لیکن FIR برای بچه اجنبی شد اندخت FIR قتلی واقعی که در 19 جولای 2010 بود که چند بود 2008 بود در مابین امتی بایپاس شد حاجی قیوم خداوند عالم بیا مرزا زخمی شد دمزو واقعه FIR تمام در مابین 3 تانه که 2 تانه دبله بچای HDP اندخت مابین زو تقدار خدا بخشم بود مابین زو سرباب بود مابین زو سردار سایل هم بود ریزا بچه از بود سردار سایل بود کتا موی سفید از بود کسا ارباب عزیز بود عزیز الله ازانا بود او قربانیا او ضرورت چی بود مو بخاطر ازی بودیم که مو FIR قبول کردیم مو تظاهرات رو برم کردیم مو نشتیم سن طرف خانه جنگی بریم مو نرفتیم سن طرف خونریز جنگ بریم مو گفت شما دین ما گفتم کی را دین
پس یک نمونه سیاست دنبال کنیم. ما یک دنر میشنم فرض ما یارا و غور زده نمیتونم، هر بلوچ زده نمیتونم، هر پنجابی زده نمیتونم. ما اگر مورم یک دنر و غورم نیستم، یادمای من نیستا، و ما یک سوزوکی والا لاشایم رهینه در ما، و ما پورا سبزی والای ما لاشایش رهینه در ما، و ما پورا زایرین ما در ما بین چیز لاشایش رهینه درنگت کستا. افت 100 کیلومتر از این چی تا دفتان استا، افت نیم 100 کیلومتر از این چی تا کراچی استا، 1300 کیلومتر از این چی تا اسلام آباد استا. من تا کجا هزارها محفوظ میتونم اگر این خانش جنگی شروع شده. پس HDP چطور سیاست کنه؟ مو سیاست رواداری روردیم، مو سیاست محبت روردیم، مو سیاست امن بایچاره روردیم. مو گفتیم مو برادر پرامن جدوجهد مونیم. پرامن جدوجهد سماشی بود. پیش گورنر هاوس، پیش میزان چوک، مابین باچه خان چوک، مابین پیش پریس کلاب، پیش در کویتا مسجد روड، لیاقت بازار، در کدام جای نبود که HDP تظاهرات نکرد. و در مابین کراچی، اسلام آباد، لاهور، در تمام آخر ما مجبور شدیم. دی چوک را کس نمیشناسید. هزار دموکراتیک پارتی 2.5 بچه شیم و خودون ما رفتیم تظاهرات کردیم، میخواستیم گرفتار شدیم، منتخب شده بودیم. لیکن زمانی رسید که ما بین المللی بین الاقوامی طور پر انٹرنیشنل یک کال دادیم که در مابین 36 شهرهای دنیا ازارهای دنیا همکاری کرد، همنوایی کرد، هم دوستی کرد از مردم ازارهای کویتا و یک بین الاقوامی طور پر ازارها را شناخت بین المللی داد و دنیا تمام میڈیایشی رخشی سو طرف مظلومیت ازارها شد که تمام دنیا گفت که واقعا صحیح سیاست را هزار دموکراتیک پارتی کرد. بلوچ دوستای ما گفت که ما غلط کردیم، ما باید که سیاسی طور پر برخورد میکردیم، لیکن اونا هم از او باید کوشش کرد که هزار دموکراتیک پارتی را سیاست چی دنبال کنه، دمزو بنیاد که سیاست خورده شروع کرد. و امروز ما سمجھ شدیم اگر ذهنیتی سوچ و فکری هزار دموکراتیک پارتی نمود، سوچم تی اسمشو نمود، خدا گواه بود که تبالم خونریزی جاری بود، تبالم جنگ و جدل جاری بود، تبالم دشمنی جاری بود. مگر امروز با فضل خداوند ما دوستی هزارها را خراب نکردیم، ما دشمنی برای قوم خود پیدا نکردیم، HDP دشمنی برای شما پیدا نکرده. امروز کلی که ازای مگه که آپ جای رو نقل چمنا خروٹ آبادا که پشتون باغا हर बाजरी वाले माँ, हर रेडी वाले माँ, हर चावल चौड़े वाले सबका की शुमार इज्जत मिला मुश्किल, हर ट्रैक्टर वाले माँ, मजदूराई माँ मोरा शिरे उरे या इज्जत मिला मुश्किल, इज्जत बखातिर चीज़ इस शुनकम कार कदा दोस्तियाँ शुन इज्जत ज़्यादा कदा वही रोज इज्जत हर अज़रा मिला मुश्किल, राय तफ्तान वाले शुमार इज्जत मिला मुश्किल, राय खुशदार वाले शुमार इज्जत मिला मुश्किल, बच्चाइशुम दुख्तराइशुम आज़ादाना रफ्ता दहर शार बलूचिस्तान पाकिस्तान बाजी में तना खानदा में तना वहुआ बहाली वो रोज़ की कि अज़ीम चिताऊं चिकी मुरफ़्ते कता कुरान भी यख्तर मुकदम अज़ारटोन द मामनी मलियाबाद मुरफ़्ते बस मलियाबाद अज़ारटोन में बदम यक बुलुक दोस्ताई मुसिफ बराई फातिहा आमदो दरा शहादत रसीद आखिर में मजबूर शुदम कि खुदा रा फातिहाई के अज़ारटोन अस्ता बराईशी मुमिनी फातिहा द मलियाबाद में गिरफ्त खादिम फातिहाई की द मलियाबाद अस्ता बराई मेहरबानी ज़्यादा ज़हमत लेकिन हम दो हुक्म करें ताइंजी रोज़ अबूदा लेकिन इन रोज़ ख़त्म शुदा अगो बस यक बुलुक दबादिश नबाशा मैं ईमान दरों बरेज़ी कि अगर इन रोज़ हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी न मबूद अमन व अमान कायम न मुशद अगर हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी न मबूद हज़ारा हर रोहिये शबाल न मुशद अगर हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी न मबूद हल्का बंदियाई शुम दुवल का नसीब शुम न मुशद अगर हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी न मबूद हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी न मबूद इमरोज़ तमाबैनी कदर डेवलपमेंट कार एक स्काराई तरक्याती तमाबैनी मलियाबाद तो इंची पश्तून बैठ न मुशद हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी न मबूद दोस्तियाई शुम बखुदा का ज़्यादा मुशद
انشاءالله تعالی کمی بیشی در مابین زارکاو نستا در 5 سالی ختم نمیشد 50 سال اینجا کار نشتا دیگه 50 سال وقتی که کار شما خالی سوچ کن که 50 سال در یک شهر که یک کار نشتا باشه بس در مابین 5 سال موندیم کار مونیم برای از مو واحد اکمای من دیروز کم سیاسراز کو پارتی کو دخانی مندر برای سوال کدو عزیز کی دیگه کسا امداد از ما سوال کو مشکلات کار کردیم ما گفتم ما خبر نیم چیز کار کدوم نکدوم دو پارتی کی توی گفت مو بلده گیست بازار مرشده ما کنه شوقی هستیم بلده گیست مرشده بازار گیس مسائل چې د تمام پورا پاکستان است گیس د مابین اسلام آباد نیه گیس د مابین کوټه شهر نیه گیس د مابین بلوچ بیلټ نیه گیس د مابین لاهور نیه گیس د مابین کراچی نیه شارټیج گیس زیاده و دویومی دیگر د مابین زی دوزیم زیاد گیس ڈپارٹمنٹ وقتی که ما گرفتیم که گیس چل رهی نمی گفت ما گیس کمپنی هستم 1,000 روپیه گفت تو باشی جایز ما 1,000 روپیه گیس در کوچه رهیمو گفت ما را بیلچیم 1,000 روپیه میاموشیم 9,000 روپیه از ما نقصانه ما چند زیاد گیس رهیمو بزنشیم آلی در بسیار جاگه که شما بولی توخ کنیم خدا دواسته که در باز جاگه توخ کنیم شما اون پیپار برده گیس میسیج نمیده بیل میلیج نیا و هر کسی که مره اونا سوٹکوی اونا ما گفتم مریاباد است تمام خوب است تو مریاباد صحیح گیس بیدی موزی مار است گفتم اون جمع کر بیچر رسی است بیچر رسی بود بیچر نگو کار کنه اون جمع کر برکیف در مجموع موجب هستیم جمله حقوق هزارها افتخارات امروز افتخارات HDP بسیار زیاد است ما گفتم یک بلوچ شاهد رنگ یک تلویزیون پروگرام مونه کلان صحافی بلوچستان است در مابین تلویزیون 1 گھنٹه پروگرام مونه و در مابین پروگرام خود تو دن بلوچ وزیرالا رو مگه یک جام رو مگه یک ڈاکٹر مالک رو مگه یہ اردو در دور خوکار کده گفت مگه از تمام بلوچستان 65 MP مابین 65 دو دنش موی مگه مابین 65 بلوچ و پشتون MP اگر کو کس کار کده خالق هزاره و قادر نایل کار کده این بلوچ ما گفتم این افتخارات نیم در تلویزیون نام ما والی میگره سرکار نشان میده کالیچ نشان میده از طرف از ما که چمکار شده او رو نشان میده ما گفتم این افتخارات نیم که امروز دو بچه از را اولین دفعه آمده در تاریخ بلوچ و پشتون و دنیا جهان قبول داره امروز هر آفیسر قبول داره هر جج قبول داره هر کسی قبول داره که دو نماینده کسی واقعا در صحیح معنی کار کده و در مابین چی تعصب هم نکده کرپشن هم نکده کار در احسان طریقه کده و قابل تحسین استیم ما دوستا گفت ما خبری مگر ما 1,000 نوکریم بیدیم از را باز من جوانش بیروزگار مونم لیکن اینم مدیم که 40-41 یا 42 دنا یعنی بسیار چیز است پلیس دیسمیس شده برخاست شده 15 سال 20 سال 18 سال 12 سال از نوکری خوب برخاست شده و دوباره لگندوی زو از تمام مشکل کار مو به فضل خداوند HDP از 41-42 دنا
पुलिस वाला में वापस पर नौकरी से लगंदे में तनख्वाह तमाम 4 साल तनख्वाह शर्म शाह इतिश ما گفتم از 40 تا 50 دانه زد نگیم 35 تا 45 دانه یا 50 دانه آفیسری که برتی شده از این خاطر برتی شده که اونجا نماینده آزرا موجود بوده دکتر اصغر در پبلیک سرویس کمیشن موجود بوده که کده زنان ناانصافی نشده و در تاریخی قسمت چپشا کست آفیسر جور نشده دکتر جور نشده که دمی تاریخ از مون جور شده از دوینم ست تا پاوکم 300 نوکری تمامین محکمه از خود از ما دوستارت دیدیم آل یک مسئله شده دیگه شما برای لوکل درخواست جمع کنید شما پیش رفته دستخط کرده سفارش کرده لوکل جمع کنید شما برای شناختی کارت جمع کنید شما را شناختی کارت میده درخواست جمع کنید شما برای پاسپورت درخواست جمع کنید شما را میده پاسپورت اینالی اگر شما جمع نکنید بوده میل کمپیوتر نامه مایه ما زوجا بلدون اینالی کسایی بچایی کسایی که تیز بوده جمع کده در HDP خود خورسنده در دفتر از ما خود خورسنده نامش ما توخدیم شاید بودنش نشته باشه شاید دادنش نشته باشه پنجادنش نشته باشه لیکن دوینم ست بچه یا دختر بچه صاحب روزگار شده دیدگویم چی گل نشده دیدگویم چی داغ شده خب مزاق خونیه عالمی نمایندهی که سابقه رفته سابقه نماینده از ما رفته دواف تمام شی قابل عزت برای از ما قابل احترام برای از ما کار کده در مطابق وسخو لیکن ما یه ممکن که یو قصد بچه یا دختر را که در دور از ما لگیده شده تمام زنا در دور شی نیم از این لگیده شده 50 تا نلگیده در یک دوری که برادر در بلی از ما مصیبت و 19 سال ما بجت نداریم بجت اینیه که اینی پیسا بلدی سکول یعنی پیسا بلدی روڈ یعنی پیسا بلدی اسپیتال یعنی پیسا بلدی ترانسفارمر یعنی پیسا بلدی کمبا یعنی پیسا بلدی وہ چیز دیگر مو اتنا تشکیل بچر 1 سال مو تشکیل از مو پیش بچر بجور کرد 2 سال کرونا آمد هزارا خانه را کست برادر مو راشن دادیم خدا ما رسمی که مردمه نمیره که مورد سر پیسا تقسیم کنیم و یک جنجالی دیگه جور میشه غریب گفته که هر کس آمدم و هر کس بردی هر کس در خانهش رسیدی کمپیوترایز سیستم جور دادیم دادن خانهش رو رفتیم راشن چی نهیم مکدیم میدارم بود که خانه بوکس 3 دفعه شده باشه خانه بوکس 1 دفعه رفته باشه ایتر 2 باشه لیکن هزارها در کرونا کس هزارها خانه را مو راشن دادیم که برادر داری و 2 سال پروگرامای ترقیاتی از ما دیسکرب شد اگر پروگرامای ترقیاتی از ما دیسکرب نمیشد ما بسیار زیاد مزید کار میتونستیم مزید زیادتر خود 2015 سال یک بهترین سیلابی آمد تمام بلوچستان متاثر شد مگر از خاطر ذمہدارانه کردار هزاره دموکراتیک پارتی که در کنار شون بود نماینده شون قادر نایل در کنار شون بود شاو در 2 بجه شاو ما در اونجا بیدار بودم اینا در بلی بیم مرفت کرخصر بیم مرفت خانه مرفت گلیا مرفت روڑار مرفت و یقین که به خدا اگر در دوینم ما تا 3 ماه را کسو کچره را زور روڈ بال میتونست که ما خودم رو پراویت روڈ بال کرد کس پراویت بال کردیم کسایی ٹھیکیدارایی کی کار دادیم که کار میکرد مفتیم باینه کم گلما خوکنیم کرد مدرز بدیم بله شکار گرفتیم لیکن علاقه پشتونا کار نشد بلوچا کار نشد
علاقه از ما بهترین کار شد. دیگه از این خاطر بودیم که شما خوشحال به اینجا بشیم که ما آلی سیاسی داره، موجودیت سیاسی داره لازم و ملزوم برای اگو قوم و بدبخت و قوم که سیاسی تشکیلات سیاسی اداره خود نقصان مرسندن. بدبخت و قوم که طایفه شکسته سیاسی اداره خود سپورت نمونه. ما خبریم اگر یه قبندی را جور شده کده یعنی میرم ما خالق زرار چند کتا نفریم ارچند مردم را عزت میده یعنی میرم ما برادرانه میگیم خانواری از ما برادرای از ما طایفه از ما نمیتونست یعنی میره گو کس نمیتونست یعنی میر سیاسی تشکیلات میتونست و ما همیشه آفرین میدیم ما همیشه داد میدیم ما همیشه شکریه داریم از او طایفه‌ای که همیشه مثبت سوچنا و برای سیاسی اجتماعی مفادات قوم سوچنا و او طایفه‌ای که برای رخنه فتنه دوریا کار نکی بچه فلانی بود و فلان طایفه این روز تو چه با خدا گری که متوجه افغانستان در بیرون ویا افغانستان امروز امو واقع اختیار را که ما وستو در مابین بلوچستان داریم و این واقع اختیار را در مابین افغانستان امروز هزارهایی که 22% کدی سنی و اسماعیلی خوب 25% وطن اصیل آبا وجداد مستا زندگی قرنات زندگی تیر کردم لیکن در مابین افغانستان ما وستور اینمی نصیب نیا ما وستور اینمی واقع اختیار نصیب نیا ما وستور در شراکت اقتدار نصیب نیا ما وستور یک برابر شریک قبول نداره زنها را کچی در برابری شهری حقوق زنها را نمیده پس ما وستو وقتی که در مابین از این سرزمین از تمام خوبیای از این مملکت کستا استفاده مونیم ما وستو از آو گیس و بجلی از این استفاده مونیم ما وستو را سیکیوریتی تحفظ در این شهر دیده شده میتونه پس ما وستو باید که مخلصانه کردار ادا کنیم و مخلصانه پیشرفت کنیم یعنی میتر کامیابی از ما وستو برقرار نمونن نکی اگر واقعا خیر ذمه‌داری سوچ کنیم بس بسیار مسائل در کوچه این خیال نکنیم که ما از این مسئله درون موضوع درون کاغذ از ما پنی روزه کاغذ از او دی روزه این خیال نکنیم یک دفعه که خدا نخواسته اگو مصیبت کفدنی برده او بزمایا بس ما وستو باید که بیدار باشیم و پشت پناهی پارتی خورا اسم خورا باید که کنیم اگر ایس بسته که شمار سمت میده وایلیشن میده ایس بسته که بدهشون جنگ مونه دمی پسین یک کمش غیر یقینی صورتحال که پیدا شد که رفتو بود بردو بود امیرم در کوشش های ایس به شمار میره کم کده کمزور کده بلکه نیا لیکن اگه تیم شده میتونه که باید شده بس ما استو باید که بیدار باشیم نه ما استو یک بجایی که اسم شون دمزد در برای هر بنیاد در هر چیز دمزد برایشون کردار ادامه یعنی برای یک پاسپورت شما بگیم برایشون چی جا جور کرده پاسپورت مفتور و زمینه دستخط کن امینه از شما کم خوب بود ملا بود خدا پیسه میگیشت نمیگیشت ما خبر نیم امینه از ما قاسم سولی بود در 1000 فارم 1000 یا 2000 میگیشت فرزن خانه از ما 5 دانه فارم 5 پاسپورت ما باید که 5000 بگیریم او باید برای چی میگیشت ما در اسلام آباد راییم خود اسلام آباد یه نقص بندر تو در 500 راییم در 200 راییم تو از ما چه نقص کافسات رو میگیشت پس از این خاطر کاغذاتی که قاسم سوری دستخط میکرد و بسیار رویه توهین‌آمیز داشت خدمتتون نیاز را خصوصا اینای خانه از ما یک پدر میورد گفتمیز فامیل ما یا دختر ما یا برار ما یا مخار ما چیم کلکی دستخط میکرد
پیش قادر مورد موچین گرکی دیسکم مگر پیش از او که مورد گفت نه دختر خود چی باید بچه خود چی باید سیاست خود چی باید و بعض اوقات بلی استیج آدم گفتن نمیتونه بسیار نازیبا سوالات گفتگو هم کلی خواهی مادایی لیکن اسم سیاسی شون و علمو قاسم سوری را آزرگون نورده بل گردون خمیشنده قاسم سوری قاسم سوری ما نان میدر چای پارتی مکرد دکتر اسلام شد گل تید مکرد بلیشی ما مفت مامور بکم دسخط ختم کو و مفتی ختم نه ولی مرکز ختم نه لیکن در کمک خداوندی عالم در کمک شما مردم 50 پیشی شد در مابین اسلام آباد هر پیشی 1 لک روپیه خرچه داشت اسلام آباد رفتو وکیل رو مورد اسلام آباد رایی بکنیم 50,000 کرایه جاز از عمر 50,000 روپیه چاره پیسه نمیرفتایی رو بکن 50,000 خرچه از عمر کی بردو و هوتل و خدا از 50 یا 49 در پیشی شد یعنی هر پیشی 1 لک روپیه خرچ میشد HDP 1 لک روپیه میداد آخر شما رفتیم زدیم از عدالت پاکستان سپریم کورت قاسم سوری را ایمنی را ختم کردیم که برادر پاکستان عزیز آمدیم آج من ریزا کٹک دسی کٹا بیرام یک خدا بیاموزا کٹش کرد آج ما اگر پوفته این که چکدار عبدالخ کانی بولانی تر میشلان آواز گیرم داشت پرسان نکو فلانی کلین مفاهمت فلان دیگر اگر ما بدون چکدار عبدالله رفتانی قاسم سوری والا کیس را میتونست اولا پس بسیار کارهای اجتماعی تعلق دارد سیاسی پارتی مد نیاز دارد یک مخلص سیاسی بیدار انرژیتیک سیاسی پارتی که برای مفادات شما و مفادات پشتون و بلوچ شهری پنجابی کوتشار جدوجهد کنه ما انشاءالله تعالی یک روز بود که ما خودمون رفتیم به دیگر پارتی‌ها شمولیت می‌کردیم امروز برادرای پشتون برادرای بلوچ در بسیار کثیر تعداد در پارتی شما شمولیت اختیار نه جمله شمالی باب خمیز نه که قابل افتخار باور کن شاو سوچ کن این افتخار را هزارها در تاریخ طول تاریخ نداشته امروز این افتخارات را در میکنه شهر در کنجک شما آبادی کنجک دیگر برادرای ما آباده یعنی افتخارات را پیدا کن این کدیم این از دست خونه دیم بس ضرورت ما دودراس سخنرانی نمی‌کنیم وقتی گوشی گفته که خاطر تیر است که دودراس از ما اونجا خاطر استان شده میگم نخیم شده باز یک بار دیگر یک جهان تشکر از ذمه‌دارانه رویه‌شون از بسیار بهترین و واقعاً که جالب است ما خود متنشد هستیم مگر ما در زارتون است تمام زیاد کمدوم مجلس‌ها را اٹینڈ کردم در مابین زارتون کردم انشاءالله وقت می‌دم شد باز نمونیم لیکن اون طرف هم مقابله سخته همون که گوزات گفتم شما را که روتای از مو زیاد روتای ما اینجا خدا کنه مستقل شده بلش برسیم خدا کنه که برادر گاڑیا بود نبود بلگو رشد لاو شد بایی برسیم و بیدیم و خاطر ازی که دوستی آدم خیلی سربلند و باوقار به میدان موره و یک ویلیوی خوب پیدا میشه و امور که ما گفتم در کوتشار ایسی از موکتایه جایگاه از موکتایه که ما بینی چیز ایسی از موکتایه باشه که دوستی که اگر دا نور روپی هسته و دو روپی زید علاقه شما باید خرشم چون دو نماینده به نزی خاطر یک جهان تشکر زنده باشید